این رویداد از گذشته زنی است که زمانی تاج افتخار ایران روی سرش بود. ملکه مادر افشاگری‌هایی میکنه که تاریخو به لرزه در میاره. تاج الملوک با اعترافاتش پرده از رازهای هولناکی برمی‌داره که در مخیله هیچ کس نمی‌گنجه. آیا واقعاً صحبت‌های ملکه مادر تاج الملوک در مورد خاندان پهلوی همان چهره پنهان و واقعی اوناست؟ پس تا آخر ویدیو با ما همراه باشید. قبل از هر چیزی ممنون میشم کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنار اونم فعال کنید تا اولین نفری باشید که ویدیوهای بعدی ما رو می‌بینید. آدمی که تو زمان جنگ تو ایران کاسه بشقابی بوده و تو تهران پاره‌کابی اتوبوس بوده، حالا توی آمریکا میلیاردها دلار سرمایه داره. اینجا ایرانیایی هستن که بچه‌زاره بودن، مثل آقای نمازی که صاحب خط کشتیرانی و هواپیماییه. خوب کار کردن و سود بردن و سرمایه‌دار شدن. چطور توقع دارید شاه مملکت که پدرش هم شاه بود یا فرزندان رضا شاه اموالشون رو توی ایران بذارن و لخت مادرزاد به آمریکا سفر کنن؟ دخترام اشرف و شمس به خاطر حرفای بی‌اساس قصه میخورن. دولت ایران رسما و قانونا برای اعضای خانواده سلطنتی حقوق و مزایا تعیین کرده. حتی توی دولت مصدق هم که ضد پهلوی بود به ما حقوق و مزایای رسمی پرداخت میکردن. فرزندان من مال و ثروت پدری داشتن. خودشون هم کار میکردن و مثل بقیه سود میبردن. چه ربطی داره که این حرفا رو به اونا بزنن؟ اینا همه از روی حسادت و ذات بد اوناست. یه حرفایی در مورد من پیرزن 80 ساله میزنن که آدم شاخ در میاره. حالا درسته که اشرف نشون دادن روزنامه‌ها و مجله‌هایی که از ایران میاد و قدغن کرده که به من نشون ندن. اما من میدونم که مثل قضایای سال 32 روزنامه‌ها نسبت به ما حد حرمت میکنن. میگن بهترین سعادت گمنامیه. آدمایی که سرشناسن و اسم و رسم دارن همیشه زیر نگاه مردم عادی هستن و مردم عادی هم با توجه به خصوصیاتی که خودشون دارن هر چیزی رو بد میدونن و در وجود آدمای بنام دنبال میکنن. اگه بیوه بشن خودشون چند بار شوهر میکنن. اما منو به خاطر اینکه با ملکپور ازدواج کرده بودم کلی لعن و نفرین میکردن. یا دخترم اشرف رو چون از قوام ایکویری طلاق گرفته بود مورد اعتراض قرار میدادن. به شوهر شمس میگفتن ویالونزن کاف شاه‌آباد. من خیلی از این مردم بدم میاد. شما ببینید مردم اروپا و آمریکا اصلا و ابدا به هم کاری ندارن. کنار پیاده رو 2 نفر جوون دارن با هم عشق بازی میکنن. هیچ کس بهشون توجهی نداره. اما اگه تو تهران باشه همه با چوب و چماق میافتن به جونشون و اونا رو کتک میزنن. شوهرم رضا شاه خیلی زحمت کشید که فرهنگ این مردم مثل اروپایی‌ها متمدن کنه. اما اصل و اساس مردم طوریه که نمیتونن پیشرفت کنن. آتاتورک تونست ترک‌ها رو تا حدودی اروپایی کنه، اما رضا نتونست برنامه‌های آتاتورک رو تو ایران پیاده کنه. ما خودمون پیش قدم کشف حجاب شدیم. من و اشرف و شمس با سر باز و بدون چادر چاقشور تو جشن حجاب شرکت کردیم. اما مردم به جای اینکه از ما تبعیت کنن نسبت‌های ناجور به ما میدادن. چه اشعار جلفی در وصفمون می‌سرودن و چه کارهایی که نکردن. خبرهای مربوط به اعدام رؤسای دولت‌های گذشته و ماموران دولتی و ارتشی و مستخدمین ساواک و دربار هم روی من اثر بدی گذاشته بود. همین آقای ارتشبد نصیری مگه چه گناهی داشت که اونو اعدام کردن؟ همین آقای رحیمعلی خرم که از نزدیکان بود چه گناهی داشت که اونم اعدام کردن؟ لابد اگه ما هم توی ایران مونده بودیم ما رو هم اعدام می‌کردن. مگه ما چه گناهی کردیم؟ نه شما بگید چه گناهی کردیم؟ اطرافیان خیلی مراعات حال منو میکردن و برای اینکه خاطرم مکدر نشه مرتب میگفتن چیزی نیست و به زودی سر و صداها میخوابه. اولش که ماجرای تبریز پیش اومد و بعدش هم ماجرای قم پیش اومد. من که از همه چیز مطلع میشدم تازه روزنامه ها رو هم میخوندم و کسایی که به ملاقاتم میومدن در این حال که سعی میکردن مسائل کوچیک نشون بدن دست آخر از من خواستن محمد رضا رو نصیحت کنم. و از او بخوام تا قوی‌تر عمل کنه. جلوی آشوب معترضین بیسته. حقیقتش من اصلا فکر نمی‌کردم کار به جایی برسه که سلطنت از بین بره و به همین خاطر پاپه محمد رضا نمی‌شدم. محمد رضا حال ندار بود و این سال آخری که ایران بودیم زیاد سر حال نبود. حتی زمستونه که عادت داشت واسه اسکی و استراحت به سوئیس بره اون سال نرفت و تو ایران موند. من به حرفای فرح و خود محمد رضا اطمینان نداشتم و فکر میکردم اونا واسه این که من قصه نخورم نوع مریضی محمد رضا رو به من نمیگن.
به خاطر همین خودم هر هفته دکتر عیادی رو احضار می‌کردم و جویای حال پسرم بودم. محمد رضا از بچگی ضعیف بود. علت ضعیفیش هم این بود که با اشرف دوقلو به دنیا اومده بود. البته اول محمد رضا اومد و بعد چند دقیقه اشرف به دنیا اومد. اون موقع‌ها علم طب خیلی پیشرفت نکرده بود. زایمان‌ها رو قابله‌ها انجام میدادن که خودشون به صورت تجربی کار یاد گرفته بودن. من تا موقعی که وضع حمل کردم اصلا نمیدونستم که دوقلو بار دارم. البته موقع لگد زدن بچه حس می‌کردم که وضعم طبیعی و عادی نیست. اما چون وضع حمل اولم بود و خام بودم و بی تجربه فکر نمی‌کردم که دوقلو حامله باشم. حتی موقعی که وضع حمل کردم و محمد رضا متولد شد، قابله که از بستگان ما بود و ساکن برامین بود، بساطش رو جمع کرد که آماده رفتن بشه. که فهمیدیم یه بچه دیگه هم تو راهه. اونایی که تجربه داشتن میگفتن بچه‌های دوقلو ضعیف‌تر از بچه‌های دیگه هستن. در هر صورت موضوع این بود که محمد رضا بچه ضعیفی بود. هم بیماری حصبه گرفت، هم سرخک گرفت و همه مرضا رو گرفت. دکتر عیادی همیشه به من اطمینان خاطر میداد که جای هیچ نگرانی نیست و موضوع مریضی محمد رضا به خاطر شیطنت‌های زیاد او و ضعف قوه جنسی اوست. خدا لعنت کنه اون اسدالله اعلما که بساط شیطنت رو واسه محمد رضا درست میکرد و باعث شده بود که قوه پسرم تحلیل بره. به هر حال پسرم شاه بود و اگه شاه از شاه بودنش لذت نبره و شاهی نکنه چیکار کنه؟ من به محمد رضا گفته بودم که دنبالان گوسفند و جگر و گوساله و عسل بخوره، اما فرح از فرانسه واسش دکتر خارجی می آورد و از این دواهای فرنگی بهش میداد. حالا خدا رو شکر که پسرم سالم و تندرسته و شنیدم که چند روز قبلم از بیمارستان آمریکا به سلامتی مرخص شده و کیفش کوکه. من فقط به فکر صحت و سلامتی و تندرستی بچه‌مم. محمد رضا برای هر کی که شاه بود واسه من فقط فرزندم بود. فقط مادرها میفهمن که من چی میگم. من هر وقت که محمد رضا رو میدیدم اول سفارش میکردم به حفظ سلامتیش، بعداً سفارشات امثال تیم سارا و عمرا و رجال رو که از من خواسته بودن بهش میگفتم. محمد رضا هم خوب گوش میکرد و دست آخر میگفت مادر جان شما به این حرفا اعتنایی نکنید. پشت همه این خواهش‌ها و اظهار دلسوزی‌ها منافع شخصیشون خوابیده. راستم میگفت. مثلا فلان سپهبد دلش میخواست که ارتشبد بشه. میومد و دست و پای منو میبوسید تا سفارششو به محمد رضا بکنم. اما چون روش نمیشد که راحت خواستشو بگه کلی آسمون ریسمون میبافت که غلامرضا اطهاری ضعیف و پیر و فرتوته و به درد ریاست ستاد ارتش نمیخوره و بهتره که اعلیحضرت اون رو بذاره در رأس ارتش تا بره و برخورد جدی با آشوبگرا بکنه. خب منظورش این بود که این بابا سپهبد بود و رئیس ستاد ارتش باید ارتشبد باشه. اما اگه محمد رضا با خواهش من میخواست که این بابا رو رئیس ستاد ارتش کنه، اول باید بهش یه درجه میداد. البته توی قدیم من سفارش اونو میکردم. اون موقعا محمد رضا خیلی کم تجربه بود. مثلا من خیلی سفارش امثال ارتشبد حجازی رو کردم. اینا وقتی از من نتیجه نمی گرفتن خودشون به سراغ راههای دیگه می رفتن. مثلا متوسل به آقای دولو می شدن. دولو خیلی با محمد رضا رابطه صمیمانه‌ای داشت. یا اینکه متوسل می شدن به زنا و دختر خودشون. از همه قرمساق‌تر همین آقای عباس قره‌باغی بود که من بهش می گفتم عباس پشکل. خیلی ها مثل عباس پشکل بودن که درجه هاشون و زناشون یا دختراشون از محمد رضا گدایی میکردن. همین سرلشکر نیروی هوایی که این اواخر پدرزن محمد رضا شد و دخترش رو به محمد رضا داد از نمونه همین قرمساق هاست. ممنونم که تا آخر این ویدیو همراه ما بودید. اگه هنوز به عضویت کانال ما در نیامدین با زدن دکمه سابسکرایب از ما حمایت کنید و دکمه زنگوله رو هم بزنید که اولین نفری باشید که ویدیوهای ما رو میبینید.